ईरानी शहरियों ने इसराइली हमलों के बावजूद तेहरान छोड़ने से इनकार कर दिया। ईरानी शहरियों ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाया कि इसराइल जितनी चाहे बमबारी तेज कर दे, शहर छोड़ने का कोई मंसूबा नहीं, हम यहीं हैं, कहीं नहीं जा रहे। इसराइली अपना मुल्क छोड़कर जाएंगे। هیچ برنامه‌ای نداره. ما همینجاییم، جایی هم نمی‌ریم. کسی هم اگه قراره ترک بکنه، اونا اسرائیلیان که باید کشور خودشون ترک کنن برن. یعنی اینجوری نیست که مثلا مغازه و کاسه و بسته باشن برن خونه‌شون. اینا چون الان کسی نیست، جاده هم همه شلوغ و دارن میرن. نمیدونیم چی کار کنیم. حقیقتا اصلا تکلیف برنامه‌ای نداریم. طبق روال مجبوریم بیایم سر کار. حالا ببینیم تا انشالله چی میشه. یعنی ما خودمون به شخصه برنامه‌ای نداریم تعطیل کنیم، نبریم خارج تهران، حالا با اون تهدیدات و هر چی که شده.